نوروز شد و لاله خوشرنگ برآمد، بلبل به تماشای دف و چنگ برآمد. مرغان هوا جمله به پرواز شدند، مرغ دل من از قفس تنگ برآمد. فرارسیدن نوروز باستانی و آغاز سال نو خورشیدی را به همه هموطنان عزیز ایرانی و تاجیکان و به تمامی مردمان قلمرو و نوروز شادباش و تهنیت عرض می‌نمایم. نوروز جایگاه بلندی در حافظه تاریخی مردمان ما دارد و برای همه ما با شکوه و خاطر انگیز است. نوروز مناسبتی برای نو شدن همه چیز و بهار جانها در همراهی با بهار طبیعت است. نیاکان ما هنرمندانه آغاز سال را نوروز، روز اعتدال و روز زایش طبیعت قرار داده‌اند که پیام آور مهر، صلح و دوستی به جهانیان است. ایرانیان و تاجیکان تمدن ساز در هر کجای دنیا که باشند با آیین نوروز به هم پیوند خورده و به اشتراکات تاریخی و فرهنگی خود افتخار می کنند. سالی که گذشت شاهد رخدادهای فرخنده و تحولات مثبتی در تمامی عرصه‌های روابط دو کشور هم فرهنگ و هم زبان ایران و تاجیکستان بودیم و امیدوارم در سال جدید نیز با همدلی و همکاری بیشتر روابط دو کشور بیش از پیش توسعه یابد. از درگاه خداوند یکتا آرزومندم که سال نو و همه روزها و سالها برای همه مردم جهان به ویژه ایرانیان و تاجیکان عزیز سرشار از کامروایی، بهروزی و سرافرازی بیشتر باشد. بوی باران، بوی سبزه، بوی خاک، شاخه‌های شسته، باران خورده پاک، آسمان آبی و ابر سپید، برگ‌های سبز بید، عطر نرگس، رقص باد، نغمه شوق پرستوهای شاد، خلوت گرم کبوترهای مست، نرم نرمک میرسد اینک بهار، خوش به حال روزگار، خوش به حال روزگار. امیدوارم همواره سلامت، شاد و سربلند باشید.